سلام بچه من هستم. به ویدیو خوش اومدیم. امروز یه انباکسینگ دیگه گفت ببین امروز یه انباکسینگ دیگه داریم از سری دیجیکالا. همونطور که می‌بینید بسته بندی دیجیکالا عوض شده، تر و رنگ شده و این برچسب یعنی چسبی که می‌ذارن روش عوض شده. تو واسه اگه لایک نکنی میام بالا سرت. چه خوشگل. من شخصا شما بچه خواهد شما گوشته میدونم اینجوری؟ اینجوری پاره میشه الان؟ من این کار نیستی من اون باید این بایش میده بس لایک و سابسکرایب بدید من بچه جبه کن به جوه روش چون برای یه شکر اینا چیشیه؟ کیسه هوا داره اوه احتمالا اینه ایشم داره دیجی بالا احتمالا اینو گذاشتن که وسایل شکسته این داخلش خراب باشه ببینیمش ببینیم یه دوسته Stop it. آخری بگو ما یه دونه چیز داغ کنندگی داریم چیز داغ کنندگی نه این یه دونه خوبی 80 واته قیمتش هم 33 تومن بوده داخل مغازه رو هم گشتم قیمتش بالای 80 تومن بوده داخل دیجی نوشته بود 30 تومن اینو گرفتیم ببینیم جنسش چطوره خوبه یا بده بهشون میگیم بعد این ویدیو قیافش هم تقریبا قشنگه بد نیست تو چیز بدی در بیار اینم پایه خوبی هست چیز خنده دیده بین خب این درزش رو ببینید درزش خیلی بده یعنی انگار باز شده از قبل و پیجش عادیه برش درزش گفت هم باز خوب نیست تقریبا خوب جنسش این بدنشه اینم نوکشه به قیمت 33 تومن خیلی خوبه ولی این بدنش خوب نیست و سیمش هم یه سیم عادیه معمولیه این چیه؟ باید است؟ همون چیه همه دوربین دوربین نشون بده دوربین نیست نه دوربین ماشین این دوربین نیستی سب دار چیه؟ مشتکن ما مشتکن داریم برام نشون میدونم اینو بذار اینجا آره بله اینو باز کنم خب این پایه بوبیه که بوبی داخلش میره به این صورت قشنگ جا نمیشه دوش تا اول داخلش میره یعنی تا اینجا الان اینو سرهم میکنیم چه جا دادی؟ چه جا دادی اینو؟ این ازش کاغذ روغنیه برای آشپزیه داخل فر استفاده میشه بله مامانی چه جا دادی اینو؟ من این هم که پایشه که این وزنش میگه الان وزن کنیمش اینو ما میگه اصلا زیر میز کامپیوتر اون کارتونه هست توش جدید فصلی هم هست چی؟ این خلاریه این پیچه کنم با سر ببر من دایناسور دارم اینو نه خریدی؟ خریدی؟ یه قبلا خریدم قبلا خرید بچه بودم تولدم این کتی ببیده بابا بچه بزن بادیه بین حالا خب بگو لک کن الان لاک کنی من نو اینم لاک کنی خوب سرش جو نمیره دور نداره خوب نزن میره طبیعت تایه خود
من لک کنید این آقا هم لک کنید. این چیزش میگفتی؟ این احمد. وگرم گولم برای این آقا بزنید. نزنی اصلا من کلم. یعنی یه باری تو کلم بزنه. بخوام هزار بزنم تو یه دو چرا داره؟ ایتالیا؟ دیگر دیگر برم. خب سایکل هم کنید گرونا. کانالمون رو سایکل هم کنید. سایکل نه سابسکرایب. ساسپلای. ساسپرال. خیلی پیچ مزخرفی داره. مخرفیه. بعد این پایه رو هم 17 هم گرفتم با یه دونه روغن و قلب. قلبش هم خیلی خیلی کم نمیشد 50 گرم و داخل عکسش خیلی بزرگ میذاره. الان میدونم چند گرم هست. وای از اینا بده گردیم. ترازو رو میاری؟ ببین چند گرمه؟ کدوم ترازو کوچیکه؟ آره. باشید. در حالی که من میگم دو تا ترازو کدوم کوچیکه بزرگه من دو تا دارید کن. اینم ترازومون خیلی دقیقه. بذار کارتون رو کنار بذار رو زمین. اون پرسیک اصلا کن. کدوم؟ این پرسیک این. ای بذار فهم میگم. آوش. چی؟ روغنش. بالا میشه؟ چه اینجوریه؟ نمیدونم. این خیلی مزخرف. دستم باید یه خورده هم بکن. یا خالیه. برو دو همون کارتونا. یه دونه شبیه انبور دسته. کوچوله نقطه داخل این جعبه مشکی هست. موقعیه؟ آره میدونی کدوم. چند تا وسیله داره توش. بدونم. بکن درسته بیا. اوف دهنم بس شد. بدون؟ حالا من این زنگرم. اسمش چی بود؟ نیشکن. نیشکن نه مشکن. نیشکن. حالا هرچی. من این بود. خب الان بالاخره بعد یک ساعت تا این پایه رو بس کنم. این چنگه. خب گوهی وقتی که تمام میشه اینجوری میرسه. اینجوری نگه میداره. ریزون میشه خیلی. این وقتش هم میشه تمیز کننده سر گوهی رو گذاشت. که نداشتن که بخرم. بایستدم. شبیه قبلی نیست. آره البته باله. اصلا شبیه قبلی نیست. قبلیه لیلی بود چپی بود. وایسا. این ماشین جلس این ماشین. قبلی هم داریم هم قبلی چکش میکنیم. خب این هم میشکن قبلی. فکر کنم شبیش هست. یه جایی کار مینه. این قسمت قرمزش شبیه اینی که تن ماشین بود نیست. الان باز میریم پایین برای وصل کردنش ببینیم چه فرقی میکنه. الان من این جلوی شما میارم. خب دو تا هم نیمه شکنه که قیمتش هم تقریبا 450 تومن بوده واسه لیفان X50. X50 شبیه هم خیلی برای رنگ نیست. ازتم. آه یک کمی رنگی شد.
این چند کیلو یا امین چی؟ امین این 200 گرم اون 16 گرم این قدری که گفته اون 50 گرم رو بزنیم 2 گرمه 50 گرم بشه میشد 2 گرم این ترازوه الان روشن شد کره نیست روغنه خب اینو میذاریم روش الان 18 گرم وایسا این هنگ دیدین 1 یا 2 اشتباه میزنه ترازو هم الان گیج میزنه ولی کلا فکر نکنم 50 گرم هم باشه چون اصلا به نیم متر هم نمیرسه این قطری که این داره نه واسه چی دیگه عشرات بذاری اینو نه خواهر نمیخواد میخواد خب تمام شد خب نه در میوردی الان شاید این نباشه اصلا خب الان این هم میدیم پایین شیشه مونده چه ربطی داره یه شیشه مونده خواهری؟ همیشه خب ویدیو خوشتون رو لایک کنید چنل رو سابسکرایب کنید من شما رو بیارمشون